أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اولا بخواست به اراده خالق هستی و توانا، ثانیا با کسب اجازه شما حاضرین محترم، اساتید گرانقدر سلسله جلیله روحانیت، میخواهم ظرف چند دقیقه خیلی مختصر مطالب را که تهیه کرده‌ام به سمع شما برسانم. معاویه با آن که می‌دانست امام حسین علیه السلام اگر فرصت بیابد علیه او قیام می‌کند و یا اینکه او حتی گاه امام علیه السلام را تهدید نیز می‌کرد، ولی از اقدام عملی بر ضد آن حضرت پرهیز داشت. پس از مرگ معاویه شرایط تغییر کرد، زیرا از سوی یزید فسق و فجور و بیدینی شهرت یافته بود و از انجام هیچ گناه حتی به صورت علنی پروا نمی‌کرد. او جوان خام و بی تجربه بود و هیچ سابقه در اسلام نداشت. به همین دلیل میان صحابه و فرزندان آنان نیز دارای امتیاز و مقبولیت نبود. از سوی دیگر گروه زیاد از مردم کوفه برای همراهی امام حسین علیه السلام اعلام آمادگی کرده بودند. امام علیه السلام زمینه را برای افشای چهره واقعی بنی امیه و یاری دین خدا فراهم دید و با هدف احیای دین قیام و حرکت خویش را آغاز کرد. آن حضرت در مرحله نخست در صورت امکان در پی تشکیل حکومت اسلامی بود و در غیر این صورت با شهادت خود و یارانش به تکلیف خود عمل میکرد. او در کلمات گوهربارش انگیزه های قیام خود را بیان فرموده است که آنها را ذکر میکنم. اول، افشای چهره واقعی بنی امیه و علی الاسلام السلام قد بنیت الامة براء مثل یزید. زمانی که حکومت اسلامی گرفتاری زمانداری مثل یزید شود، باید با اسلام خداحافظی کرد. امام حسین علیه السلام در اینجا تصریح کرده که با وجود حکومتی که یزید در رأس آن است، دیگر امید به بقای دین خدا نمی رود. از کلام امام علیه السلام برداشت می شود که باید در برابر این خاندان فاسد قیام کرد، آن هم با افشای چهره واقعی آنها. دوم، احیای سنت پیامبر. امام حسین علیه السلام در نامه به جمع از بزرگان بصره هدف از قیام بر ضد حکومت یزید را احیای سنت پیامبر بیان فرمود. و انا ادعوکم الی کتاب الله و سنت النبی فان السنت قد امت. من شما را به کتاب خدا و سنت پیامبرش فرا می‌خوانم، چرا که این گروه سنت پیامبر را از بین برده‌اند. سوم، مبارزه با بدعت‌ها. امام علیه السلام در همان نامه‌ای که به بزرگان بصره نوشته بود فرموده است این گروه بدعت در دین را احیا کردند. معاویه برای پیشبرد اهداف خویش و تحکیم پایه‌های مقام خود که سخت به آن علاقه داشت در احکام اسلامی و دین هم بدعت‌های پدید آورد که مهمترین آنها انحراف خلافت از مسیر صحیح خود و تبدیل آن به سلطنت استبدادی و مورثی، به ویژه انتخاب فرزند آلوده و ناصالح
برای ولایت عهدی. چهارم مبارزه با فساد آشکار. پنجم احیای حدود الهی. ششم مبارزه با اعتراف کننده افکاری‌های حاکمان شام و قیام برای نصرت دین خدا سخن میگوید و میفرماید ای فرزده، اینان گروهی هستند که پیروی شیطان را پذیرفتند و اطاعت خدای رحمان را رها کرده و در زمین فساد را آشکار ساختند و حدود الهی را از میان بردند. هفتم عمل به حقا. هشتم احیای حق. محدث معروف دنروی نقل کرده است هنگامی که امام از قطر الذمه حرکت کرد با عبدالله بن مطیق از هرات می آمد مواجه شد. وی به امام علیه السلام عرض کرد پدرم مادرم فدای تو ای پسر رسول، چه چیز باعث شد که تو از حرم خدا و حرم جدت بیرون بیایی؟ امام علیه السلام فرمود مردمی کوفه نامه نوشتند از من خواستند که به سوی آنان بروم بدان امید که با قیام علیه بنی امیه نشانه‌های حق زنده شود. نهم اصلاح امت پیامبر. دهم برپایه امر به معروف و نهی از منکر. شاید بتوان گفت سر به برادرش محمد حنفی آمده است و انما خرجت لطلب الاصلاح به امت جدی اريد ان امر بالمعروف و نهی عن المنکر. من فقط برای اصلاح در امت جدم به پا خواستم، میخواهم امر به معروف و نهی از منکر کنم.